این ویدیو هم درباره تاریخ آمریکاست و تاریخ قرن 18 آمریکا که میشه تأسیس آمریکا. تو این ویدیو درباره 3 شخصیت مهم قرن 18 آمریکا میخوایم صحبت کنیم. یک مخترع، یک نویسنده و ناشر و روزنامه‌نگار و یک سیاستمدار، یک دیپلمات. هر 3 شخصیت ها هم در زمینه کاری خودشون بالا، جز آدمای خیلی مهم و اسمدار تاریخی. سیاستمدار و دیپلمات که میگیم کسی که امضاش پای 4 سند هویت بخش آمریکا هست، یعنی استقلال رو امضا کرده، پیمان همکاری با فرانسه رو در جنگ علیه بریتانیا امضا کرده، معاهده پاریس رو که پیمان صلح با بریتانیاست، پایان جنگ و استقلال امضا کرده، قانون اساسی آمریکا رو هم امضا کرده. اون دوتای دیگه هم که گفتیم همینطور. حالا دونه دونه اینا رو یه نگاه بهش میکنیم، ببینیم که این شخصیت‌ها کی بودن، دستاورداشون چی بودن. میریم ادامه ویدیو. اولی ولی مخترعه. آدمیه که قرن 18 وقتی آمریکا هنوز کشور نشده بود میخواست کشور بشه، این معروف ترین آمریکایی بود در اروپا به خاطر اختراعاتش. از جمله به خاطر اینکه مثلا میله برقگیر رو اختراع کرده بود. میله‌ای که میذارن بالای ساختمون رعد و برق مثلا نزنه آدما رو بکشه. این میله برقگیر رو ایشون اختراع کرده بود. آدم مبدعی، آدم خیلی اهل نوآوری، اهل آزمایش‌های علمی، مخصوصا آزمایش‌های الکتریکی. و مثلا من اگه الان به شما یه جمله بگم که باتری رو که شارژ میکنی حواست به مثبت و منفیش باشه، هر 4 کلمه مهمی که تو این جمله استفاده کردم رو ایشون وارد ادبیات برق کرد. هم مثبت و منفی و باتری و هم شارژ. فهرست اختراعاتش البته بلندتر از این حرفاست، متنوع‌تر از این هم هست. یه جور شومینه خونگی توش هست، عینک 2 کانونی از این عدسی‌های تدریجی 2 دید توش هست. 11 سالش که بود رفت می‌خواست بره شنا یاد بگیره، در زمانی که آدمای زیادی شنا بلد نیستن. صحبت سال 1700 خورده‌ایه. میخواست تلاش کنه شنا یاد بگیره. یه سری بالای قواسی واسه خودش درست کرد، یه سری پدالای دستی که مثلا تراست بیشتر داشته باشه بتونه بره جلو. اینم جزء اختراعاتشه الان. یه آدم مخترعی در این سطح داره میگیم مالکه قرن 18. پس این شد اون شخصیت مخترع. شخصیت دوم گفتیم آدم بزرگی در صنعت کتاب و انتشارات. آدمی که خودش نویسنده بود، نویسنده خیلی زبردست و ماهر و اثرگذاری هم بود، روزنامه‌نگار بسیار محبوبی هم بود، یعنی خیلی کارش خونده میشد، کارش بسیار برد داشت و در صنعت چاپ هم خیلی موفق شد. از بچگی کار در انتشارات رو و بعدم کار نوشتن رو از نوجوانی خیلی زود شروع کرد و واقعا هم تو جفتش بسیار بسیار موفق شد. از نظر نویسندگی اینقدر موفق شد که از معروف‌ترین نویسنده‌های آمریکایی اون دوران شد. از نظر بیزنسی هم اینقدر موفق شد 40 و چند سالگی دیگه بازنشسته شد و عملا تونست که بقیه زندگیش رو کاری که بخواد براش درآمد داشته باشه انجام نده. یعنی نویسنده، روزنامه‌نگار، ناشر اینقدر موفقی هم شد. یه زمانی پر تیراژترین روزنامه ایالت پنسیلوانیا رو منتشر میکرد. روزنامه زنجیره‌ای را انداخته بود، شعبه را انداخته بود توی مستعمره نشین‌های متفاوت. خلاصه خیلی کار موفقی. و نفر سوم گفتیم سیاستمدار، دیپلمات. یکی از پدران بنیانگذار آمریکاسیشون. برای پدران بنیانگذار فهرست‌های خیلی مختلف میگن، تعداد آدم‌ها هم توش فرق میکنه، ولی فارغ از این که اون لیست چقدر دراز باشه یا کوتاه، این آقا اسمش هست توی همه فهرست‌ها هست. یک دیپلمات، یک ناشر، یک مخترع. یک دیپلمات، ناشر، مخترع. یک همدان، یک پالیمث. این 3 در واقع یه آدمن دیگه. این 3 کاراکتر، 3 شخصیت یک آدم هستن. این ویدیو درباره یه آدمه که هر 3 اینها بوده. آدمیه که این صفحه ویکی‌پدیا پالیمث رو اگر نگاه کنی اصلا عکس ایشون رو گذاشتن توش. آدم همه چیز دان، آدمی که تو زمینه‌های مختلف خیلی میدونه. رنسانسمن هم به اینای زمانی میگفتن. یه آدمی که هر 3 این زندگی‌های پر دستاورد و الهام بخش رو داشته. بعد دستاوردم در سطح بالا دیگه، دستاورد از این بالاتر که کمک کرده آمریکا رو بنیان گذاشته. از اینکه اختراعاتی کرده که بعد از 200 مثلا خورده سال، بعد از 2 قرن همچنان دارن ازشون استفاده میشه. آدمی که در انتشارات، در نوشتن و صنعت نشر انتشاراتی رو بنیان گذاشته که اسمش برای ما 2 قرن و 2 قاره اون طرفتر آشناست در همون صنعت.
دستاورد که میگیم تو این سطح داریم صحبت میکنیم. بعد این الهام بخش هم که میگیم توش حرف توشه. همین الان تو یوتیوب اگر که اسمش رو سرچ کنید، اسم بنجامین فرانکلین رو سرچ کنید، میبینید چقدر از این کانالای 10 راز موفقیت و 50 روش صبح بیدار شدن برای بهترین پروداکتیویتی و 8 روش انتخاب بهترین دوست دختر و همه اینا به نقل از بنجامین فرانکلین حرف دارن میزنن. یعنی 7 توصیه بنجامین فرانکلین برای اینکه مثلا صبحمون رو چطوری شروع کنیم و دارن، روزمون رو چطوری برنامه‌ریزی کنیم دارن. کلی از این کتاب‌های موفقیتی و اینا بر اساس کلمات قصار ایشون هست. اینطوری الهام بخشه. و ممکنه حالا من و شما اینا رو ببینیم میخوره چیز بشیم که پس شاید آدم خیلی مهمی نیست، آدم خیلی معتبری نیست، ولی از اون ور نگاه میکنی آدم‌های خیلی معتبر و مهمی دارن میگن که اساس این هویت آمریکایی که ما امروز میشناسیم و در طول این سالهای بعد از ایشون شکل گرفته خیلی شبیه شخصیت اینشون شده و این اتفاقی نیست، این طراحی، این با فکر اینطوری شده. اثرگذاری بنجامین فرانکلینه. یعنی چی میگیم هویت آمریکایی خیلی بعدن شبیه بنجامین فرانکلین شد؟ این خیلی حرف جالبیه. فرانکلین آدم خودساخته‌ای بود، الگویی شد برای خودساخته بودن آمریکایی، الگویی شد برای رویای آمریکایی. رویای آمریکایی که تو میتونی از یه خانواده پایینی بیای و خودت با تلاش و کار کردن و چی مثلا برسی یه آدم بسیار بسیار مهم و اثرگذاری. این تصویر آمریکاست دیگه. درست یا غلط تصویر آمریکاست. چقدر الان واقعیه چقدر نیست کار نداریم، ولی این تصویر خیلی شبیه به شخصیت و زندگی که بنجامین فرانکلین داشته. جز معدود آدمای بین کسایی که قانون اساسی آمریکا رو نوشتن که تحصیلات رسمی نداره، مدرسه که رفت 2 کلاس بیشتر درس نخوند، ولی ایاتون باشه گفتم اختراعات داشته، شهرت علمی داشته، در سطحی شهرت علمی داشته که وقتی اومده بود پاریس مذاکره دیپلماتیک بکنه میخواستن آدما ببیننش، معروف بود، میشناختنش، میخواستن ببینیم دکتر فرانکلین کیه که اومده. دکتر بود، دکترای افتخاری بهش داده بودن. خودش دانشگاه پنسیلوانیا رو پایه‌گذاری کرد، کتابخونه عمومی پنسیلوانیا رو راه اندازی کرد که احتمالاً اولین کتابخونه عمومی آمریکا هم بود. میگن اصلا اولین آمریکایی، میگن بنجامین فرانکلین the first American، اولین آمریکاییه و خیلی خیلی اثر داشته در ساختن اون چیزی که آمریکا امروز هست. چنین آدمی رو فکر میکنم که جا داره که 1 ساعتی وقت بگذاریم، یک کمی بیشتر از زندگیش و از فکراش و از کارهاش بدونیم. مثل ویدیوهای دیگه ای ما در همین سبک، اینم ویدیوی تحقیقات خیلی عمیق و طولانی ما نیست. اون جاهایی رو که دیدیم، چیزایی رو که خوندیم، دیدیم، شنیدیم، اینا رو پایین توی توضیحات میتونید فهرستشو ببینید. این هم برای اینه که شما بدونید ما چی خوندیم که داریم اینا رو میگیم و هم برای اینه که اگر بیشتر خواستید که کنجکاوی بکنید بدونید که مثلا ردش رو کجاها میشه گرفت. امیدوارم طبق معمول که چیز اشتباهی توی این ویدیو نباشه. اگر اشتباهی بود لطفاً تذکر بدید. این رو حاصل کنجکاوی ما بدونید درباره یک آدم بسیار بسیار مهمی، آدمی که چند جور زندگی نامه‌شو میشه نوشت و واقعا تو هر کدوم از زمینه‌هایی که توشون کار کرده میشه ازش زندگی نامه‌ای نوشت و توش کلی از موفقیت‌هاش گفت. اما به نظر میرسه توی همه موفقیت‌هاش رد 3 تا ویژگی مشترک رو میشه گرفت. 3 تا ویژگی اساسی در شخصیتش هست که این توی زمینه‌های مختلف کمکش کرده: سخت کوشی و ماجراجویی و کنجکاوی و خودساخته بودن. 3 تای اینا، خودساخته بودن و ماجراجویی و سخت کوشی، این تو زندگی شخصیش ردش هست. زندگی شخصی بسیار پرفراز و نشیب رمانتیک داشته در آمریکا، در فرانسه، در لندن. تو زندگی سیاسیش هست، چه زمانی که در پارلمان بریتانیا، در مجلس بریتانیا صحبت میکرده به نمایندگی از مستعمره نشینان آمریکایی، چه بعدن که انقلابی شده برای استقلال آمریکا از بریتانیا میجنگیده و مبارزه میکرده، و چه بعدن در زندگی علمیش، در گستره اختراعاتش این کنجکاوی و تلاش برای فهمیدن چیزهای جدید، امتحان کردن چیزهای جدید رو میشه دید. اما لازمه وقتی که در مورد یک همچین آدمی صحبت میکنیم دیگه به نظرم حتما لازمه که یه خورده برگردیم از کودکیش و ببینیم که بنجامین فرانکلین از کجا شروع کرد. فرانکلین از یک خانواده پر جمعیتی می آمد. 17 تا خواهر برادر داشت و باباشون هم یه کارگاه کوچیکی داشت، شمع و صابون و این چیزا درست میکرد. ایشون هم یه 2 سالی میره اون کارگاه کار میکنه، ولی
هم خوشش نمیاد، هم به نظر میرسه به درد این کار نمیخوره. باباش میخواست بفرستتش هاروارد درس بخونه. هاروارد اون موقع آدم‌ها باید مذهبی بودن که میرفتن. بابا متوجه میشه این آدم مذهبی نیست، به درد هاروارد نمیخوره، این میفرسته وردست پسر دیگه‌اش، یعنی برادر بزرگ بنجامین، اونجا تو چاپخونه به عنوان کارآموز چاپخونه کار کنه. کارآموزی که میگیم یه جور قرارداد، عملاً باید بره اونجا 10 سال واسه اون مفتی کار کنه. این میره تو چاپخونه برادرش. اینم که باباش میون فهمید که آدم مذهبی نیست. خیلی حکایت‌های مختلفی هست که اینو نشون میده. یه دونه جالبش میگن که این دید که بابا هر روز قبل از غذا یه دعایی میخونه. گفتش که خب ما چه کاری هر دفعه میخوایم غذا بخوریم یه دعایی میخونیم، اولش بریم سر اون مثلا بشکه برنجمون، سر اون نمیدونم گونی گندم دعا رو بخونیم، دیگه هر دفعه نخوایم تکرار کنیم وقت اون تلف شه. بابا فهمید که از این آدم مذهبی و اینا در نمیاد. گفتش که بذار بره وارد بازار بشه. میره تو چاپخونه شروع میکنه کار کردن. خب کار بهتری هم هست، هم محیطش به اندازه محیط اون کارگاه بابای کرکسیف نیست. همین که اینجا شروع میکنه با چیزای جالبی سر و کله زدن که دوست داره. کار نوشتن، حروف چینیه، ولی چاپخونه اون موقع فقط جای حروف چینی نیست دیگه، اصلا پاتوق آدمای اهل فکر هم هست. چاپخونه روزنامه هم چاپ میکنه، تحریری هم هست، خبرنگار و سردبیر همونجا تو دل چاپخونه هستن. و این هم میره و اونجا شروع میکنه توی فضا بودن و هم دسترسی به خیلی چیزا داره که بخونه و شروع میکنه خوندن، مطالعه کردن. و همین که دوست داره بنویسه در سن خیلی کم، 15-16 سالشه، دوست داره بنویسه. شروع میکنه نوشتن، ولی نه با اسم خودش. با داداشش رابطش خوب نیست، داداشش اصلا میگن میزدتش و خیلی مشکل داشتن، ولی خب اینم باید برای اون کار میکرده دیگه. شروع میکنه نوشتن به اسم مستعار. یه شخصیتی درست میکنه، یه شخصیت مستعاری درست میکنه. شخصیت یه خانوم میان ساله که شوهرش هم مرده، در حومه شهر داره زندگی میکنه. پسر 15 ساله‌ای که تو شهر خودش، اصلا همچین شخصیتی رو از کجا تونسته انقدر خوب اداشو در بیاره معلوم نیست. من اینا نخوندم، ولی میگن که با خوندن همونا میشه فهمید چه نویسنده قابلی بوده تو همون سن. یه مدتی این کارا رو میکنه و ملت هم چیز میشن، مشتاق میشن که این کیه داره این می‌نویسه، این خانومه کیه، بریم بشناسیمش. این آخرش به برادرش میگه که منم که نوشتم، و به برادرم میگه و برادرم خوشش نمیاد، و اینم یک اختلاف بیشتری میشه توی اون رابطه پر دست اندازی که با هم دارن. نکته ولی اینه که از همون سن کم هم نوشتن رو دوست داشت، هم توش خوب بود. چون 2 سال بیشتر اصلا نرفته بود، ولی همش داشت میخوند و مینوشت. وقت مفصلی میذاشت مقاله ها رو میخوند، سبک نوشتنشون رو تقلید میکرد، دایره لغاتش رو سعی میکرد بیشتر کنه، چیزهای جدید یاد بگیره. تکنیکایی رو که برای بهتر شدن نوشتن میگه، حتما به نظرم اگه نوشتنتون رو دوست دارید بهتر کنید ببینید. ولی ایشون این کارو میکنه، مقاله رو میگیره، تیکه تیکه میکنه، سعی میکنه ساختمان استدلالی نویسنده رو بعدن از قول خودش دوباره بسازه. بعضی وقتا این کارو میگن از خود نویسنده بهتر میکرد. بعد میگفت حالا که تونستم این کارو بکنم، برم ببینم همین حرفو میتونم یه شکل دیگه بزنم، همین حرفو میتونم با شعر بگم، چون تو شعر مثلا دست و پات بسته تر، تسلط زبانی بیشتری میخواد. هی اینطوری نرمش میکرد و خودش رو در نوشتن بهتر میکرد. ولی خلاصه با داداش خیلی نمیسازه و فرار میکنه، میره فیلادلفیا. اونجا طی یه ماجرای فرماندار پنسیلوانیا اینو میبینتش و میشناستش، و فرمانده مستعمره نشین پنسیلوانیا، یعنی کارگزار حکومت بریتانیا. میگه که من میخوام یه روزنامه جدید را بندازم، تو بیا برو لندن واسه من ماشین چاپ و اینا بیار. که خیلی خوب، این بچه نوجوان رو میفرسته لندن و خیلی هم مسافرت سختیه. 66 هفته طول میکشه این جوان برسه به لندن. 66 بیش از 1 سال طول میکشه جوان 18 ساله برسه به لندن. میرسه لندن، میبینه که نه اینجا مثلا گفته بود یه کردیتی هست و تو میری با این صحبت میکنی، اینجا دیده بود نه از این خبرها اینجا نیست. حالا یا اون نگفته یا پیغام نرسیده یا هرچی. دوباره مجبور میشه فرانکلین شروع کردن از صفر با جیب خالی خودش رو ساختن، تلاش کردن برای اینکه زندگیشو بگردونه. وقتی میگیم آدم خود ساخته‌ایه، دوباره اینجا داره خودش رو از صفر میسازه. چند تا کار خلاصه عوض میکنه، دوباره توی یه چاپخونه شروع میکنه به کار کندن و بازم تا فرصتی گیرش میاد غرق میکنه خودش رو در کتاب. و اینجا دیگه در لندن قرن 18 چیزایی که داره دستش میرسه اصل جنسه. داره رساله های عصر روشنگری رو میخونه.
عصر روشنگریه. وقتی که بنجامین رفته انگلیس، فضای فکری و فرهنگی اروپا فضای عصر روشنگریه. لندن هم دیگه مرکزشه دیگه. 20 سالی هست مثلا جان لاک مرده، ایده هاش، نوشته هاش، حرف هاش همه تر و تازه است. نیوتن هنوز زنده است، سالهای پایانی عمر نیوتنه و فرانکلین مجذوب ایده های این غول های روشنگری میشه. برای همینم وقت آزاد هرچی داشت میذاشت نوشته های این بزرگان روشنگری رو، متفکرین عصر روشنگری رو میخوند. سطح فکری خودش رو میبرد بالا، سطح دانشش رو میبرد بالا، معاشرین خودش رو میبرد در سطح آدم های بالاتر و اینطوری کم کم رشد میکرد. همینجوری داره ادامه پیدا میکنه، کارش هم هست و این مطالعاتش هم هست. با یه تاجری آشنا میشه، میبینی که این خیلی آدم با پشتکار، خیلی آدم سخت کوشیه. بهش میگی که بیا با هم دیگه یک کسب و کاری رو بندازیم، شما از طرف من بیا برو پنسیلوانیا، اونجا بشو مثلا حسابدار و فروشنده و کارپرداز کارهای من اونجا، یه شراکتی با هم شروع کنیم. یه مقدار حالت پدری داشته این آقا براش، یعنی پیدا میکنه، با هم دیگه شروع میکنن کار کردن، کارشون هم کار موفقیه. اینم خیلی اثرگذاره این آقا روی شکلگیری شخصیت فرانکلین جوان. اینو خودش توی کتاب زندگی نامه خود نوشتش هم میگه انگار. منتها یه چند وقتی که میگذره این آقا از دنیا میره. این آقا از دنیا میره و فرانکلین هم دوباره برمیگرده به همون کار قبلیش، یعنی کار چاپخونه کردن. چند سالشه الان؟ 21 سالشه. 21 سالشه. تو آمریکا مقدار تو چاپخونه کار کرده، تو لندن چاپخونه کار کرده، یه مقدارم کار حسابداری و اینها کرده. اینجا حالا توی 21 سالگی که داره دوباره توی یه چاپخونه روزنامه کار میکنه، شروع میکنه یک سری آدمایی مثل خودش رو پیدا کردن، نه متفکرین و روشنفکرین، نه آدمای بازار، آدمای کاسب، آدمایی که ولی آدمایی که خود دغدغه دارن. اینا رو جمع میکنه با همدیگه چیز بخونن و گفتگو کنن، درباره‌اش حرف بزنن. آدمایی که دنبال رشدن، آدمای دنبال رشد خودشونن، دنبال رشد جامعه‌ن. توی قهوه خونه های لندن، توی کافی هاوس های لندن دیده بود جمع های اینطوری رو که و دیده بود چقدر جذابه، چقدر مفیده. میخواست یک کلابی، یه باشگاهی اینجا هم درست کنه، ولی میگم نه باشگاه مثلا آدم های چی جامعه، نه یه جای معمولی، جای برای آدم های معمولی مثل خودش، جمعه به جمعه جمع بشن، درباره سیاست صحبت کنن، درباره اخلاق، درباره علم صحبت کنن. و خیلی براش مهم بود که بحث و جدل نکنن. اصلا اجازه این که کسی رو مستقیم خطاب قرار بده نداشتن. مستقیم با همدیگه به همدیگه نباید میپریدن. باید هر کسی چیزایی رو که خونده بود، چیزایی رو که دیده بود، چی حرف جدیدی داشت، اینو میومد برای بقیه تعریف میکرد. بیشتر انگار حالت تعریف کردن داشته. در هم موضوعات کلی توش بود، درباره آگاهی و درباره دانش و اینا، هم موضوعات یه مقدار جزئی تر و کاربردی تر بود. یه لیست 24 تایی از سوالهاشون توی ویکی‌پدیا هست، میتونید ببینید. از تو همینا ولی یه ایده هایی در میاد و بعدن فرانکلین و این دوستانش روی همین ایده ها بعدن کار میکنن و پیادهشون میکنن توی جامعه. آدمای بازار، آدمای جوون، مثلا ایده کتابخونی عمومی رو، ایده این که آتش نشانی داوطلب داشته باشیم. اینو دیده بودن تو مثلا انگلیس، دیده بود، اینجا دربارش صحبت میکنن، ببینن چطوری میشه پیادهش کرد و پیادهش میکنن. و نکته مهمی هم هست دیگه، چون که نیروی اون موقع آتش خیلی از یه تهدید مهمه برای شهرهای مختلف اروپا و آمریکا، آتش بگیره شهر. بعدم سخته دیگه، شما نمیتونی یه نیرویی داشته باشی که کافی باشه برای خاموش کردن آتیشی که مثلا میتونه شهری رو بسوزونه. از کجا بیاری به این پول بدی همچین نیروی عظیمی رو نگه داری؟ نمیتونی. ایده این که نیروی آتش نشانی داوطلب باشی، اینا رو چطوری سازماندهی کنی، چطوری یاد بگیرن چیکار کنن، اینا تو این جمع اینا شروع میشه دربارش صحبت شدن. یا اینکه بر ما ساده است، من برای این میگم که فکر کنیم به اینکه یه دنیایی بوده که این ایده ها وجود نداشته. قرن 18 یه آدمایی دور هم جمع شدن، فکر کردن که اگه ما مثلا همه پول بذاریم، کتاب بخریم، بعد اینجا هر کدوممون که اینجا کتاب خریدیم عضویت داشته باشیم، بتونیم بریم حالا از این کتابخونه‌های کتاب امانت بگیریم، خیلی میتونیم بیشتر از جیبمون کتاب بخونیم. خب خیلی جالبه. یعنی این ایده ها رو خب تو جیبشون در نیاوردن که. اینها میگن نتیجه اینه که این گروه جمع میشدن، با هم صحبت میکردن، بعد هم میتونستن با مردم صحبت کنن، هم میتونستن نیرو بیارن و کاری رو انجام بدن، حرف زدن و شنیدن و بعدش هم انجام دادن
یه کاری با هم دیگه. خلاصه این یکی از کارهایی که در سن خیلی پایین در 21 سالگی فرانکلین میتونه انجام بده و میگن از اون کارهایی هم بوده که مهم، اثرگذار بوده، چهره فیلادلفیا رو به مرور عوض کرده. این کارهایی که اینا در این باشگاه یونتو یه همچین چیزی اینجا میکردن. شبیه این فرانکلین کارهای دیگه هم میکنه، یه کارهایی برای افزایش سطح دانش جامعه. اینا ردشو قشنگ توی کارهای اون موقعش میشه دید. 23 سالش که میشه دیگه روزنامه‌نگار جدی و مهمی هم هست. 1729 برای اینکه بدونیم توی چه دوره‌ای هستیم، زمان نادرشاه هنوز شاه نشده، داره با اشرف افغان میجنگه. ایران خلاصه توی یک همچین فضاییه. فرانکلین روزنامه‌نگار خوبی میشه، بعد رشد میکنه انقدری که روزنامه رو اصلا میره از صاحبش میخره، پنسیلوانیا گزت، و با تجربه هایی که داره، با مهارتی که پیدا کرده در 23 سالگی شروع میکنه تو این روزنامه کار کردن. یه ستونی داره نامه های خوانندگان، معمولا خودش مثلا با 2 اسم مستعار مینویسه، طنز مینویسه توی روزنامه که خیلی استقبال میشه ازش و کم کم روزنامهش از روزنامه رقبا پر مخاطب تر میشه. داره متوجه میشه بجز این که حالا خودش نویسنده خوبی داره میشه و شده، داره اینو میبینی که کلمه انتخاب کردن، شما وقتی ناشر خبر هستی با انتخاب کلمه، با اینکه چطوری به مخاطبت بگی خبر رو، میتونی تنظیم کنی که چه تأثیری بگذاری. و فرانکلین آدمیه که خیلی واضحه که دنبال اثرگذاری بود، خیلی واضح. اصلا تو کار نشر آمده بود چون اثر گذاشتن رو دوست داشت و اینو مسئولیت خودش میدونست. این خیلی مشخصه واقعا توی زندگیش. توی روزنامه‌اش همینه، توی چاپخونه هم که کار میکرد، کتاب چاپ میکرد، باز معلومه که دنبال همین اثرگذاریه. کنار اینا یه سالنامه‌ای هم شروع کرد چاپ کردن. سالنامه هم خیلی جالبه. این شکلی سالنامه چاپ کردن هم یه مقدار زیادیش انگار ایده خود فرانکلین بوده. حالا من اینایی که میگم ایده فرانکلین بوده، راستش ممکنه بعضیاش هم اشتباه باشه. به نظرم اونقدی مهم نیست. فرانکلین بابت هیچ کدوم از اختراعاتش مثلا نرفته بعدم پول در بیاره یا پولی بگیره، دنبال این نبوده. ما هم خیلی دنبال اینش نباشیم. به نظرم من وقتی که اینا رو میخونم کاملا به نظرم محتمل هست که یه سری چیزا، چون آدم خیلی معروف شده، یه سری چیزایی رو بعداً بهش نسبت دادن، حالا چون توی اون صنعتم بوده، ولی واقعا این به نظرم اونقدر اهمیت نداره که بخوایم روش خیلی مته و خشخاش بذاریم. سالنامه‌ای که ایشون ولی شروع کرد در آوردن، به جز این طالع‌بینی و دستور آشپزی و اینایی که سالنامه‌های دیگه داشتن، سررسیدای دیگه داشتن، این یه بخشی گذاشته بود مثلا جملات قصار و ضرب المثل‌ها و این چیزا. عمدتاً هم یه چیزایی در مدح سخت کوشی و صرفه‌جویی و یک سری پند و اندرزهای اخلاقی. منتها جمله هاشو خیلی بامزه مینوشت، جمله های کوتاهش رو خیلی اثرگذار مینوشت، مردم دوست داشتن. این سالنامه هم با اسم مستعار مثلا از قلم پور ریچارد ساندرز یه همچین چیزی میامد بیرون. جمله هاش هم همه از خودش نبود، از این ور جمع میکرد، خیلی ها رو ویرایش میکرد، ولی خیلی بیزنس موفقی هم شد این سالنامه. سرگرم کننده تر از سالنامه های دیگه بود، جذاب تر بود، ایالت های دیگه میرفت خونده میشد. 25 سال این سالنامه ریچارد بیچاره رو منتشر کرد، اسمش بود پور ریچارد رو منتشر کرد. استقبال خوبی هم میشد ازش، واقعا هر خونه ای میگن میرفتی یه دونه از این سالنامه بود. و نکته چیه؟ چرا درباره این سالنامه انقدر صحبت میکنیم؟ به خاطر اینکه به پند و اندرزش که نگاه کنی میفهمی چرا میگن هویت آمریکایی رو فرانکلین ساخته تا حد زیادی. رد اخلاق آمریکایی توی اون سالنامه، تو اون حرفای اونجا هست. این چیزی که بعداً به اسم اخلاق آمریکایی معروف شد. نه فقط اخلاق آمریکایی، چیزی که ما به اسم سرمایه‌داری میشناسیم. اصلا یه متفکرینی هستن میگن که روح سرمایه‌داری رو در نوشته‌های فرانکلین میشه دید و این واقعا یه چیزیه که تو این سالنامه هم چون نوشته فرانکلین مشخصه. حتی مقاله نیست، یه حاشیه مثلا کنار تقویم یه سری جملات قصاره، ولی اثرش معلومه چیه. الان که ما میدونیم آمریکا چه شکلی شد، اثرش معلومه چیه. روزنامه رو زنجیره‌ای هم کرده بود اون موقع، بعد از اون موفقیت‌های اولیه‌ای که داشت. الان دیگه توی ایالت‌های مختلف، مستعمره نشین‌های مختلف روزنامه داشت در می آمد و دیگه اثرگذاریش هم به آمریکا محدود نشد، به کشورهای دیگه رفت. یه چیزایش ترجمه شده بود، در بریتانیا چاپ شده بود. نوشته‌های فرانکلین میگن سیاست‌های پولی ایالت پنسیلوانیا رو یه مقدار عوض کرد
یه بخشی از این پند و اندرزش کتاب شده، اصلا ترجمه فارسی هم داره، هم مسیر موفقیت و کلمات قصار فرانکلین و این هاست. و بجز این اثری که روی فرهنگ مردم و روی هویت این مستعمره نشین های 13 گانه داشت، کل این پروژه چاپخونه و نوشتن و مجله و اینا فرانکلین رو ثروتمند کرد. فرانکلین رو به پول خوبی رسوند. آدمی که از صفر شروع کرده بود رو به پول خوبی رسوند که در سن حدوداً 44-5 سالگی تصمیم بگیره که دیگه کار رو بگذاره کنار. یه شریکی داشت، چاپخونه رو دیگه داد فروخت به شریکش و خودش بازنشسته شد. گفت دیگه میرم خودم رو وقف علم و دانش و البته سیاست میکنم. همون موقع نوشت، خیلی جالبه، نوشت که من ترجیح میدم مفید زندگی کنم تا اینکه بخوام مثلا پول در بیارم بعدن ثروتمند بمیرم. خیلی در طول زندگیش اینو میشه دید که دنبال این بود که کار بکنه، کار مفید بکنه، کار رو جلو ببره، اثر بگذاره. اثر گذاشتن براش خیلی ارزش بالایی بود. حالا اینو میشه ریشه مذهبیشو پیدا کرد، این طرز فکر مفید بودن و اینها رو که مثلا ربطی داره به تربیت خانوادگی، پیوریتن بودنش، از این پاک دینان بودن خانوادهش. میشه درباره این مقدار صحبت کرد، ما توش نمیریم. میشه هم ردش جاهای دیگه شاید گرفت. منتها عقیده مذهبیش مشخص اینطوری بود که باید به مردم خدمت کنی. اگر به مردم خدمت کنی خدا ازت راضی میشه. هرچی هم سنش بالاتر رفت، فرانکلین 2 برابر سنی که الان داره عمر کرد دیگه. گفتیم 40 چند سالگی گذاشت، 42 سالگی گذاشت کنار بیزنس و 2 برابر این عمر کرد. یعنی در واقع اینجا نقطه وسط زندگیش بود. 42 سال بعد از این هم زندگی کرد، 84 سال عمر کرد. و هرچی سنش بیشتر شد در این فکرش هم مذهبی تر انگار شد و هم بیشتر به سمت خدمت به خلق و کار کردن برای مردم و اینها رفت. تو کار دولتی هم که رفت انگار حقوق نمی گرفت. این مسیر شغلیش ولی به عنوان ناشر اینجا به نظر میرسه که رسما تموم شد. در نویسندگی البته ادامه داد، نویسندگی جدی، نویسندگی طنز، جفتش رو ادامه داد. بعداً یه نامه‌ای نوشته بود برای دوستش، چطور دوست دختر بگیریم یا چطور زنان رو به دست بیاوریم، همچین چیزی. الان اسم انگلیسیش یادم نیست. ولی نامه به خاطر محتواش تا یه مدتی بعد از مرگ فرانکلین هم چاپ نمیشد. مثلا میگفتن اشاعه فحشا داره، از اینجور چیزا. ولی نویسنده خیلی قابلی شده بود. الان چاپ میشه دیگه، چاپ میشه، اصلا مستند میکنن به منتشر شدن نوشته های ایشون. بعضی از تغییر قوانین رو در آمریکا در قرن 20 اتفاق افتاد. ولی نویسنده خیلی قابلی شد، ناشر خیلی موفقی شد. ما الان وسطش هستیم و اون 2 شخصیت دیگه که گفتیم، یکی دانشمند و مخترع بود، یکی سیاستمدار و دیپلمات بود، اینا بعداً تازه در نیمه دوم میخوان به زمین بیان. یعنی نیمه اول کلن اون نویسنده و ناشر و اینها بود. و یه نکته ظریف اینجا هست، فرانکلین این همه کار کرد که حالا میگیم چی کار کرد. تا آخر عمرش وقتی امضا میکرد کنار اسمش مینوشت بنجامین فرانکلین پرینتر. ناشر بودنش رو همیشه مهمترین چیز، همیشه خودش رو به این معرفی میکرد. حتی وقتی داره میگم بعد از اینکه بیانیه استقلال آمریکا رو امضا کرده، قانون اساسی آمریکا رو امضا کرده، مهمترین اسناد هویت بخش تاریخ آمریکا رو امضا کرده، این هم اختراع کرده، وقتی میخواد خودش رو معرفی کنه میگه من ناشرم. اینقدر براش این مهم بود. وقتی که این کسب و کار رو ولی گذاشت کنار، متمرکز مشغول ماجراجویی و کشف و شهود دنیای اطرافش شد و کم کم بیشتر و مستقیمتر درگیر مسائل اجتماعی سیاسی. کنجکاوی‌ها و آزمایشاش اینا بیشتر در زمینه برق بود، زمینه‌های دیگه هم بود، ولی اختراعاتش در واقع در این نقطه شروع شد. یه مدل شومینه گفتیم اختراع کرد به نام بخاری فرانکلین، الان معروفه. یه نقشه‌ای برای جریان آب گرم اقیانوسی کشید، گلف استریم، این به نام فرانکلینه. یه تئوری مطرح کرد درباره مصری بودن سرماخوردگی رو مصری نمیدونستن. فرانکلین تئوریشو مطرح کرد. قرن 18 خیلی کارهای متفاوتی کرده. عینک 2 کانونی گفتیم و از همه مهمتر اون میله برقگیر. خیلی میله برقگیر در جامعه علمی اروپا مشهورش کرد و ایده هم بود کاملا در امتداد ایده های روشنگری، قشنگ تو همون فاز ایده های روشنگری. تا قبل از اون میگفتن
برق که آسمون میزنه این خشم خداست. اینو به الکتریسیته کسی وصلش نکرده بود احتمالاً. بعد ایشون با اختراعش اومد یه توضیح علمی برای این پیدا کرد و باعث میشد که حالا دانش انسان، فهم انسان از آسمون هم یه خورده بیشتر بشه دیگه. یعنی اهمیت نمادین هم داشت این اختراعش و خب چهره علمیش رو هم خیلی برد بالا، در مجامع بین المللی خیلی معروفش کرد. ولی اینا همش در اصل که نگاه بکنی اینا همش حاشیه است. یعنی اینا همه دستاوردهای مهم و بزرگیه، ولی عکس بنجامین فرانکلین به خاطر میله برقگیر یا به خاطر چاپخونه، به خاطر اینا نرفته رو اسکناس $100. بریم ببینیم در سیاست کی بود و در سیاست و تاریخ آمریکا چه کار کرد بنجامین فرانکلین. فرانکلین وقتی که بیزنس رو رها کرد خیلی زود در سیاست شروع کرد بالا رفتن. عضو مجمع ایالتی پنسیلوانیا شد. یه مدتی یه کاری شد در اداره پست، خیلی میگن کار مهمی کرد. سیستم پست مثلا سریع شد. اولین بیمارستان ایالتی، اولین دانشگاه پنسیلوانیا که اصلا خودش طرحش رو داده بود، از اولین کسایی بود که گفتش که خب دانشگاه باید اینطوری باشه که هر معلمی اون درسی رو که بلده بیاد درس بده، نه اینکه یه معلم بذاریم، یه استاد بذاریم 4 سال با دانشجو مثلا بره جلو. آدمی بود که اومد گفت امتحان ورودی، سوالای خدا پیغمبر و اینا نباید داشته باشه. و همین کالجی که درست کرده بودن و فرانکلین ایده‌شو داده بود و آدم بسیار مهمی، الان میگم بنیانگذارشه، همین کالج طولی نکشید که فارغ التحصیلایی داد که اینا مشارکت کردند در کنگره قاره‌ای، در نوشتن اعلامیه استقلال، در نوشتن بیانیه‌هایی که زمینه‌ساز استقلال آمریکا شد. این آدما بعداً همفکران فرانکلین بودن، ولی شاید اگر اون دانشگاه پنسیلوانیا، اون کالج اولیه بنیان گذاشته نمیشد، این فضای فکری هم درست نمیشد. یعنی اثر این آدم فقط اثر مستقیم خودش نیست، اثر کارهای غیر مستقیمش هم هست. یه اختلاف سنی هم داره فرانکلین با خیلی از انقلابیون انقلاب آمریکا دیگه. انقلاب آمریکا انقلاب جووناست تا حد خیلی زیادی. رهبریش و نویسندگان اعلامیه استقلال و نویسندگان قانون اساسی و اینا میانگین سنی ها 30 خورده ای ساله. فرانکلین یه نسل از اینا بزرگتر، جای بابای ایناست. و این به نظرم نشون میده که این آدم، این حرف دیگه از خودمه، ولی اینطوری من میبینم که این آدم انگار در 2 مرحله اثرگذار بوده و این اثر خودش هم داشته. تو جلسه های استقلال تصویب قانون اساسی هم همچنان هست دیگه. خیلی پیر، 80 خورده سالشه، ولی همچنان هست و اثر داره. یه نگاه کنیم ببینیم کجای تاریخ آمریکا هستیم وقتی که بنجامین فرانکلین داره وارد سیاست میشه. ما نیمه قرن 18یم، در واقع آمریکایی هنوز در کار نیست، حکومت بریتانیاست. اینا هم ساکنین مستعمراتن. سال 1756 جنگ فرانسه و انگلیسه و کشیده شده به خاک این مستعمرات. جنگی که بهش میگن French and Indian War یا انگلیسی ها بهش میگن جنگ 7 ساله و توش انگلیسی ها براشون مهمه که بومیان نرن در خاک آمریکا، بومیای آمریکایی نرن پشت فرانسوی ها در بیان. فرانکلین رو که یه آدمیه که در مستعمره های بریتانیا داره زندگی میکنه، در واقع جزء آدمای بریتانیاست، شهروند بریتانیاست به یک معنی، مأمورش میکنن که از طرف پنسیلوانیا بره و با بومی ها مذاکره کنه. میره فرانکلین و نماینده های ایالت های دیگه جمع میشن با هم دیگه که برن با بومیا مذاکره کنن. اثری که این جمع شدن اینها داره خیلی مهمتر از اون مأموریتیه که اولش داشتن، چون اونا اولین باره که اونجا نماینده های مستعمره نشین های مختلف میشینن با همدیگه حرف زدن. چند وقتی بود که صحبت شده بود که ما مستعمره نشین های شمال آمریکا که همه تحت حاکمیت بریتانیا هستیم، ما با همدیگه یک اتحادی درست بکنیم، ما با همدیگه یه حرکتایی مثلا بتونیم بکنیم بعضی وقتا. ولی اینجا وقتی که میشینن با همدیگه و مخصوصا از اون فرانکلین میگه که ما دیدیم که این بومی ها، این قبایلی که حالا از نظر ما، از نظر تمدنی از ما عقب طرف هستن، اینا چطوری با هم میتونن متحد بشن بیان صحبت کنن؟ ما نمیتونیم. این منو به فکر فرو برد. فرانکلین توی گازت یک مطلبی منتشر میکنه، تیترش اینه که یا متحد شو یا بمیر. یک کاریکاتور هم داره، یه طرحی هم داره این مطلبه، یه مار، یه بدن یه مار تیکه تیکه شده، نوشته اگه که این ایالت‌ها به هم نپیوندن و جدا جدا بخوان باشن میمیرن. اتحاد البته فقط اتحاد مستعمره نشین ها نیست، اتحاد مستعمره نشین ها با هم و با بومی های آمریکاست.
منتها بعداً همین ایده اتحاد، لزوم اتحاد ایالت‌ها، همین ایده است که بعداً وقتی خیلی رشد میکنه منجر میشه به استقلال آمریکا. این طرح ماره هم خیلی طرح مهم و معروفیه در مبارزات استقلال آمریکا، جاهای مختلف ممکنه که دیده باشیمش. فرانکلین، پس داریم وارد اون دوره‌ای میشیم که نماینده مردم پنسیلوانیاست، نماینده مستعمره نشینان ایالت پنسیلوانیاست و وقتی مثلا مردم به مشکلی میخورن میفرستن فرانکلین رو مثلا با لندن مذاکره کنه برای حل مشکل. یا اختلافاتی وقتی وجود داره با اون حاکم بریتانیایی مستقر در پنسیلوانیا، اونی که خودش صاحب ایالت پنسیلوانیا میدونه، این مشکلات هم کشیده میشه به لندن. نماینده‌ای که پنسیلوانیایی‌ها دارن اونجا برای صحبت کردن فرانکلینه. همه دهه 1760 و تقریبا لندنه. با زمیندارا به مشکل میخورن، مشکل مالیاتی میخورن و از همه مهمتر مشکل با ویلیام پنه یا کلا خانواده پنه که اینا خودشونو صاحب ایالت پنسیلوانیا میدونستن. کارش هم بعضی وقتا موفقه، بعضی وقتا موفق نیست، ولی به این مدتی که فرانکلین آمریکانی است، شرایط آمریکا کم کم عوض میشه. این اون دوره‌ایه که گفتیم بریتانیا قوانین جدید میذاشت، قوانین مالیاتی جدید میذاشت و اینا، هی این طرف فشار به مردم میومد، یه اعتراضاتی درست میشد، مثل این قانون تمبر. قانون تمبر یه چیزی بود که دسترسی مردم رو به روزنامه و کتاب و هر داکیومنتی، هر سندی پرهزینه میکرد، چون باید براش تمبر میخریدی، برای هر چیزی باید مثلا یه پولی اضافه به دولت بریتانیا میرسوندی. و این به نظر میرسه نظر شخصی هم برای فرانکلین موضوع خیلی مهمی بود، به خاطر اینکه به اثرگذاری روزنامه حواسش خیلی زیاد جمع بود و نمیخواست هزینه دسترسی به روزنامه زیاد بشه. میدونست که این در نتیجهش این هست که جامعه عقب میمونه و مسیر آگاهی بسته میشه و در نتیجه مسیر پیشرفت بسته میشه. میخواست و لازم دونست که در مجلس بریتانیا در رد این قانون صحبت بکنه، که بگه که آمریکا باید یک نمونه‌ای باشه از شکوه امپراتوری بریتانیا و این قانون تمبر چون مسیر توسعه رو، مسیر پیشرفت رو کند میکنه، چون آگاهی رو کم میکنه، چون دسترسی به روزنامه رو کم میکنه و به کتاب رو کم میکنه، اینا این مانع پیشرفت ماست. یعنی چی؟ یعنی حرفهاش در جهت حفظ حاکمیت بریتانیا و بهتر شدن تصویر حاکمیت بریتانیاست بر مستعمرات 13 گانه. فرانکلین، پدر بنیانگذار آمریکا، وقتی که اعتراضات شروع شده اصلا طرفدار جدا شدن از بریتانیا نیست. اصلا میگن وقتی قانون تمبر تصویب شد و تو بوستون مردم شروع کردن اعتراض کردن، فرانکلین اینقدر ناراحت بود گریه میکرد. میگفتش که مستعمره ها برای اینکه توسعه پیدا بکنن باید تحت سلطنت بریتانیا بمونن. اینا الان دارن اینطوری اعتراض میکنن، سر و صدا میکنن، خشن میشن، اینا این میخوان از بریتانیا برن بیرون، این خوب نیست، این باعث پیشرفت ما نمیشه. برای دوام سلطنت بریتانیا بر مستعمرات حرف میزد و آرگیو میکرد و تلاش میکرد و البته تلاش میکرد که صدای مردم معترض رو برسونه به مجلس عوام که مجلس عمل بکنه و این مشکل رو حل بکنه. رفت 4 ساعت اونجا حرف زد، به همه سوالهای نماینده ها جواب داد. آخرش گفت این قانون رو اگه لغو نکنید، اون دلبستگی و اون احترامی که مستعمره نشینا برای بریتانیا قائلن این از دست میره. ممکنه اینا بیان کالاهای بریتانیایی رو تحریم کنن، ضرر اقتصادی برسونه به کشور شما، به بریتانیا. هنوز کشور شما نیست، اینا توی یک کشورن. چیزی که نگرانش بود رابطه آمریکا و بریتانیا بود. حتی فرانکلین اون موقع دنبال استقلال آمریکا نبود، دنبال اتحاد ایالت ها بود، ولی اینکه متحد بشن زیر پرچم بریتانیا بمونن. هم فکر میکرد این راه درسته، یعنی کار درست اینه، و همین که میدونست امپراتوری بریتانیا چه قدرتی داره، چه ثروتی داره، ثروتی که البته خب خیلیش حاصل کار برده ها بود، ولی وضعیت رو میدونست و واقعا هم دوست داشت بریتانیا رو. واقعا در سالهایی که لندن زندگی کرده بود، فرانکلین میگن در لباس پوشیدن، در رفتار یک جنتلمن بریتانیایی شده بود.
تو این پادکست BBC هم دربارش اینطوری میگفتن. فکر میکرد حتی بیاد انگلیس زندگی کنه، خیلی دوست داشت لندن رو و انگلیس رو، در حالی که تو آمریکا جو یه طوری داشت عوض میشد که اینطوری که توی ویکی‌پدیا نوشته ملت میخواستن بریزن خونه فرانکلین رو خراب کنن، خونه رو که همسرش توش داشت زندگی میکرد. فرانکلین خودش لندن بود ولی میخواستن بریزن خونش که این به اندازه کافی از حقوق ما دفاع نکرده. فرانکلین حواسش خیلی جمع بود، بارها در طول زندگی نظرش عوض شد. خودش هم اتفاقا خیلی حرف جالبی در این باره میزنه، آخر ویدیو میگم. ولی اینجا یه مقدار متوجه شد که فضا در آمریکا متفاوته و یه خورده دوز انقلابی حرفاشو زیادتر کرد و محبوبتر از قبل هم شد. قانون تمبر در مجلس بریتانیا نهایتا لغو شد، ولی با اون سخنرانی که کرده بود نگاه مجلس به فرانکلین یک خورده نگاه شورشی شد. گفتن که بهش که تو داری مردم آمریکا رو دعوت میکنی به اغتشاش. بعدم بریتانیا یه سری قوانین مالیاتی دیگه گذاشت و درگیری‌ها این طرف تو آمریکا بالا گرفت و دیگه فرانکلین جمع کرد وسایلش رو برگشت آمریکا، در واقع برگشت پنسیلوانیا. وقتی داشت میرفت از پنسیلوانیا بریتانیایی بود، وقتی هم که بریتانیا بود بریتانیایی بود، ولی وقتی که داشت برمیگشت آمریکایی شده بود. و تو این مدتی که مخصوصا تو این مدت آخر بعد از لغو قانون تمبر و اینا کم کم داشت با این تحولاتی که تو آمریکا اتفاق می افتاد هم همسو می شد. کی رسید آمریکا؟ وقتی رسید که کنگره قاره‌ای میخواست تشکیل بشه. ما تو این ویدیو درباره کنگره قاره‌ای و اینا صحبت کردیم. کنگره قاره‌ای اولین جایی بود که اینا می‌خواستن جمع بشن و حالا اعتراضا هم شروع شده، ولی هنوز فاز این که همه بگن بریم جدا بشیم و اینها نیست. مشکلات مستعمره نشین ها زیاد شده، کارشون به جایی رسیده که میخوان دور هم بشینن راه حلی پیدا بکنن. اونجا فرانکلین به عنوان نماینده پنسیلوانیا میره و از اولش جزء اون گروهیه که فازشون اینه که آره ما یه مشکلاتی، سوء تفاهمایی با حاکمیت در بریتانیا داریم، با شاه مثلا داریم، باید بریم با شاه مذاکره کنیم این مشکلمون رو حل کنیم. واقعا واضح نیست اولش که فرانکلین حتی در کنگره قاره‌ای دنبال استقلال باشه. بیشتر به نظر میرسه از اونایی که میگه که خسارت‌های ما رو جبران کنن، مثلا خواسته‌های ما رو بپذیرن، سوء تفاهم‌ها برطرف شه، برگردیم سر جای خودمون، ولی حالا ما هم یه اتحادی با هم دیگه داشته باشیم. فاز بعضیاشون اولشون اینه، از جمله فرانکلین هم به نظر میرسه فازش اینه. ولی کم کم شرایط عوض میشه و از جمله چیزایی که نقش داره در این عوض شدن شرایط یک جزوه مختصر و ساده‌ایه به نام رساله عقل سلیم، کامان سنس، که خیلی ساده، خیلی شفاف توضیح میده که چرا این حرفا دیگه دورش گذشته. این که بریم با شاه صحبت کنیم و حالا این نماینده های پارلمان دارن به ما ظلم میکنن و این فرماندار اینطوری کرده، اینا مال قبله. آمریکا دیگه باید بره دنبال استقلال از بریتانیا. این رساله عقل سلیم جا انداخت، رساله کامان سنس. توی یه ویدیوی دیگه ما داستانشو مفصل که نمیشه گفت، ولی خب خیلی مفصل تر از این 2-3 خط اونجا گفتیم. یه مقدارم اولش اون جزوهی که اومده بود بیرون اسم نویسنده معلوم نبود، میگفتن شاید اصلا فرانکلین نوشته اینو، که البته ننوشته بود، ولی قبل از اینکه منتشر بشه خونده بودش. اون تاماس پین رو هم که خودش زیر پله بارشو گرفته بود و کمکش کرده بود اصلا بیاد آمریکا و کار پیدا کنه و اینها. ولی این جزوه مهمی بود، نظر خیلی‌ها رو هم در نخبه ها و هم در مردم آمریکا عوض کرد و کار دیگه رسید به جایی که فرانکلین اعلام کرد که منم طرفدار خروج از امپراتوری هستم و طرفدار استقلال آمریکا هستم. آدمی که این همه تلاش دیپلماتیک کرده بود در انگلیس که به یک مصالحه‌ای برسه با پادشاه، به یک کامپرومایزی برسه با پارلمان، به یک نقطه توافقی برسه و نتیجه نداده بود. عملاً سالها تو انگلیس کار کردنش بیفایده بود و حالا جدا شده بود. جدا که شد، تو همون کنگره هم فرانکلین مسن‌ترین نماینده است. بعضی از نماینده ها همونجا مثل جان آدامز، مثل جفرسون، اینا سنشون از پسر فرانکلین هم کمتره. پسر فرانکلین هم موقع آدم مطرح و مهمیه. پسر فرانکلین اون موقع فرماندار نیوجرسیه و اتفاقا رویالیست، طرفدار سلطنت و مخالف استقلال هم هست، وفادار به سلطنت بریتانیا است. بابای انقلابی، پسر سلطنت طلب.
و یه چیزی هم دارن با هم دیگه. اصلا فرانکلین زندگی نامه خودنوشتشون، زندگی نامه‌شون میگن نوشته اتوبیوگرافیش رو در واقع برای اینکه به پسرش بگی که داری اشتباه میکنی و بیا این طرف، بیا سمت درست. توی همین جلسه های کنگره کم کم ایده این که حالا ارتش متحد داشته باشیم، یک نیروی نظامی متحد داشته باشیم، ما ایالت‌ها با هم دیگه، اینا مطرح میشه و شکل میگیره و یک کسی باید فرماندهیش بکنه و کم کم میرن سمت تدوین اعلامیه استقلال آمریکا. اعلامیه استقلال نسخه اولیش رو تاماس جفرسون مینویسه، یکی دیگه از پدران بنیانگذار آمریکا، ولی فرانکلین و آدامز کسایی هستن که میخوننش. مخصوصا فرانکلین یک کامنتی روش میذاره، هر جایی مستندی، پادکستی، هر جا در مورد فرانکلین صحبت میکنه، درباره این کامنتش، درباره این نوتی که گذاشته صحبت میکنه. یه ویرایش ساده است، یه کلمه رو عوض کرده ولی بسیار بسیار مهمه و خیلی توضیح دهنده است. جفرسون یه جایی نوشته که ما حق انقلاب رو، حق اینکه خودمون واسه خودمون انقلاب کنیم، بدونیم چیکار می‌خوایم بکنیم رو، این رو حق مقدس خودمون میدونیم، مقدس و انکارناپذیر، sacred and undeniable. فرانکلین میگن روی sacred خط میزنه، رو مقدس خط میزنه، به جاش مینویسه self evident. این تغییر ساده یک نشانه مهمه از تسلط عقل و خرد روشنگری، یعنی تنین صدای دیوید هیوم و نیوتن و اینا داره. به قول ایزاکسن که زندگی نامه درخشانی از فرانکلین نوشته، میگه واقعا تو صدای این آدما رو پشت این ادیت، پشت این ویرایش میشنوی. داره میگه اینکه قدرت مال مردمه، ما اینو نمیگیم چون خدا گفته، ما اینو میگیم چون عقل گفته، چون عقل ما میگه. ما همه آدمای مذهبی هستیم ولی ما دموکراسیمون نه از مذهبمون بلکه از عقلمون میاد و این رو مهمه که جدا کنیم از هم دیگه. نتیجهش یکیه، ما داریم میگیم دموکراسی میخوایم، میگیم قدرت رو ما باید بگیم که مردم باید بگن، آدما باید بگن کجا باشه، ولی نه به خاطر اینکه مقدسه، بلکه به خاطر اینکه آشکار، واضحه، بدیهیه. چطور جمع زوایای داخلی مثلث مثلا میشه 180 درجه؟ بدیهیه، ثابت شده است. اینم ثابت شده است، اینم سلف اوییدنته. و این خیلی نکته جالبیه چون نشون میده اون کشوری که، اون ملتی که فرانکلین دوست داره بسازه مذهبی هست، مذهبی روادار هست، مذهبی هست با تحمل بالا برای اختلاف نظر و اینها، ولی با اینکه مذهبیه ریشه مشروعیت قدرتش رو از مذهبش نمیگیره، از عقلش میگیره، هرچند مردمش مذهبیه. این یکی از مهمترین نقش‌های فرانکلین در همون اعلامیه استقلال. نقش مهم دیگه فرانکلین مذاکره با فرانسه است. وقتی که اینا وارد جنگ با بریتانیا میشن، عملاً انقلاب شروع میشه، یا جنگ‌های استقلال شروع میشه، خب نیاز به کمک دارن، نیاز به پول دارن، نیاز به اسلحه دارن، تجهیزات نظامی دارن. شوخی نیست، دارن با امپراتوری بریتانیا میجنگن. این میشه که فرانکلین میره فرانسه که فرانسوی‌ها رو راضی کنه که بهشون کمک کنن در مقابل بریتانیا. کار بسیار سختی هم هست، کار خیلی حساسی هم هست. کشوری به اسم آمریکا نداریم. اینا یک گروهی از شهروندان بریتانیا هستن که علیه کشورشون، علیه شاهشون دارن انقلاب میکنن. سمت رسمی هم نداره فرانکلین. منتها حالا به خاطر جایگاه علمی که داره و کارهایی که قبلا کرده و اینا، در فرانسه آدم شناخته شده ایه. و باز دقت کنیم انقلاب جووناست، انقلاب آدمای 30 خورده ای ساله است، ولی اونی که میفرستن فرانسه 2 برابره، سنش 70 خورده ای ساله در همون سال، و آدم معروفی هم هست. شاه فرانسه رو اصلا قبلا دیده، شهرتی داره و معلومه که یه کارایی از این برمیاد که از کس دیگه بر نمیاد. میره و اونجا میرسه، خیلی هم ازش استقبال میکنن. نگاه اروپایی‌ها مخصوصا فرانسوی‌ها به آمریکایی اون موقع اینه که اینا دهاتی ان، فرانسه خیلی تجملاتی و خیلی تشریفاتی و طبقاتی و اینا ولی از آمریکا اومدن و مزرعه‌ای ان و اینطوری ان. فرانکلین میگه که ما باید همین انتظاری رو که اینها از ما دارن برآورده کنیم، باید همون طوری باشیم و به نظر بیایم که اینا فکر میکنن ما هستیم. یعنی چی؟ یعنی مثلا مدل لباس پوشیدنش رو مثل فرانسوی‌ها نمیکنه اصلا، با یه ظاهر خیلی خاکی، یه کلاه پشمی میذاره سرش، میره تو جلسه ها. حالا آمریکا که بود همچین کلاه هیچ وقت سرش نذاشته بود، ولی اینجا رفته بود تو نقش. در واقع وقتی میگیم رفته بود تو نقش، نقش خودش رو عوض کرده بود. فرانکلینی که تو لندن آریستوکرات شده بود، اونطوری تیپ میزد، یک جنتلمن لندنی شده بود،
اینجا تیپش میره تو نقش یک پنسیلوانیایی یه خورده همچین راف، همین کلاهی که گذاشته بود، ولی مثلا کلاهی که مد میشه، میگن یه سری خانم‌ها قبلا موهاشون رو مثل موهای کلاه فرانکلین درست میکردن. فرانسه یاد گرفت اونجا، فرانسهش خیلی خوب شد که لازم هم بود برای مذاکره موفق در اون سطح، و تو جمعای روشنفکری راه پیدا کرد، مشغول معاشرت و همفکری و نشست و برخاست با روشنفکران فرانسه به سبک معاشرت‌های فرانسوی. تو این سریال جان آدامز خیلی بامزه اینا رو نشون میده. یه مقدار آدم فضا دستش میاد، مخصوصا اگه یه خورده اطلاعات داشته باشی، مطالعه کنی، بعد سریال رو ببینی، به نظرم خیلی ترکیب جالبی میشه. من هی میخوندم ولی تو متوجه نمیشم، تو ذهنم جا نمیافتاد تا وقتی که این سریال رو دیدم و فهمیدم که این طنز و نمکی که میگن فرانکلین داشته، خوشمحضری که داشته، یعنی چی. تو نوشته هاش معلومه، ولی خب اون فازو به آدم نمیده تا وقتی که یکی قشنگ اینطوری درست تصویر میکنه میذاره جلوت. یا روابط و تواناییش در ارتباط برقرار کردن با آدم ها، انعطاف پذیری که داره که نهایتا میتونه نظر فرانسه رو جلب کنه به کمک نظامی، خیلی کار مهمیه. خانم باربارا تاکمن یه کتابی داره درباره انقلاب آمریکا به نام سلام اول. میگه اگه فرانسه دخالت نمیکرد اصلا آمریکایی شکل نمیگرفت. بریتانیا با مستعمره ها یک پیمان صلحی میبست همون اولش و تمام. این حرف رو ایزاکسن هم توی این مصاحبهش تکرار میکنه. میگه ممکنه حرف یه خود اغراق‌آمیزی به نظر بیاد، ولی بدون کمک فرانسه انقلاب آمریکا پیروز نمیشد و بدون کمک فرانکلین معلوم نبود که فرانسه بیاد وسط. 90% باروتی که توی انقلاب استفاده شد از فرانسه آمده بود و اینا رو فرانکلین خرید. از فرانسه‌ای که آره همیشه دشمنی داشت با بریتانیا ولی اون موقع در جنگ نبود، ولی فرانکلین تونست پادشاه رو راضی کنه، هم از در ایدئالیسم و آرمانگرایی راضیش کرد، هم از در رئالیسم و واقع گرایی راضیش کرد که کار درست اینه که ما از بریتانیا مستقل بشیم و شما کمکمون بکنی. اینا هم برای اینکه این استقلال رو بگیرن یک پیروزی نظامی میخواستن و برای پیروزی نظامی مهمات میخواستن، برای مهمات هم پول میخواستن و هم پیمان میخواستن. اینجا بود که فرانسه و البته هلند نقششون مهم شد و آمدن به انقلابیون آمریکایی کمک کردن. بعد از اینم که جنگ تمام شد، وقتی خواستن با بریتانیا مذاکره کنن و پیمان صلح رو ببندن، باز فرانکلین در کنار جان آدامز میشن مذاکره کننده هایی که نماینده آمریکا هستند در معاهده پاریس، عهدنامه پاریس، اون عهدنامه‌ای که پایان جنگ داخلی بین استقلال خواهان آمریکایی و امپراتوری بریتانیا با این عهدنامه پاریس اعلام میشه، که از مهمترین سندهای تاریخ آمریکاست. خلاصه ولی اینکه کار مهمی که فرانکلین اون موقع کرد این بود که فرانسه رو بیاره پشت استقلال طلبان، پشت انقلابیون آمریکا. فرانسه ای که دشمنی داره با انگلیس ولی دشمنی کافی نیست برای اینکه حامی اینا بشه، باید اینا هم اعتمادش رو جلب کنن، نشون بدن که میتونن قدرت جدیدی باشن در عرصه جهانی و این کار رو فرانکلین تونست بکنه. با شناخت روش و روحیه فرانسوی تونست این کار رو بکنه. جنگ که تموم شد، معاهده هم امضا شد، فرانکلین هم از فرانسه برگشت آمریکا. دیگه حالا این وقتیه که نماینده های ایالت ها جمع شدن دور هم که قانون اساسی رو بنویسن. قانون اساسی رو میخوام بنویسن. فرانکلین هم به عنوان یکی از نماینده های پنسیلوانیا یک بار دیگه انتخاب میشه، بره توی کنگره. دیگه الان سنش خیلی بالاست. جان آدامز که بعداً رئیس جمهور دوم آمریکا میشه، جزء پدران بنیانگذاره و حالا رابطه‌اش هم خیلی با فرانکلین خوب نیست، نوشته بود که میخوابید، بیشتر جلسه ها رو ایشون چرت میزد. ولی حالا چرت هم نمیزد، با صندلی چرخدار میومد و معمولاً هم ساکت بود، مگر وقتی که مثلا به یک گیر جدی میخوردن، معمولاً در بقیه موارد ساکت بود. و حالا پیر و خسته بودن یه طرف، این معمولاً ساکت بودن یکی از رفتارهای خردمندانه و آموزنده فرانکلین همیشه بوده انگار. اینکه زیاد حرف نزنه، که فقط وقتی حرف بزنه که حرفی برای گفتن داشته باشه و خیلی وقتا با سکوت خودش رو حتی داناتر از اونی هم که هست نشون بده. ولی یه جایی که فکر میکرد میتونه با حرف زدن کاری بکنه و چیزی رو پیش ببره و حل کنه، دریغ نمیکرد. مثلا کجا؟ یه جاش که نمونه خیلی جالبی هم هست. یه اختلافی هست که ما میخوایم پارلمان درست کنیم، میخوایم مجلس نمایندگان درست کنیم، چطوری باشه؟ ما مثلا 13 تا ایالتیم، از هر ایالت یه نفر بیاد، یا اینکه از اون ایالتی که پر جمعیت نماینده های بیشتری بیان.
و هر کدوم اینا مدافعینی داره و مخالفینی داره. طبیعتاً اونایی که پر جمعیت ترن میخوان که به نسبت جمعیت توزیع بشه، اونایی که کم جمعیت ترن میخوان که نه اینطوری تک تکی باشه و مثلا قابل حل به نظر نمیرسه و جورج واشنگتن هم رئیس جمهور شده و نمیدونن چه کار باید بکنن. واقعا فرانکلین میاد یک راه حل میانه‌ای پیشنهاد میده و کمک میکنه جورج واشنگتن به این راه حل میانه برسه. شاید اینطوری هم بشه گفت که ما 2 مجلس داشته باشیم. یه مجلس نمایندگان داشته باشیم که بر اساس تعداد جمعیت ایالت هاست نسبت نماینده هاشون. یه مجلس هم داشته باشیم، مجلس سنا، هر ایالتی یه نماینده داشته باشه. و بعد بیایم تعیین کنیم که هر کدوم از اینا چه وظایفی دارن، چه چیزایی در حیطه مسئولیت اینه، چه چیزایی در حیطه مسئولیت اون یکیه. کنگره و سنا اینطوری از هم دیگه جدا میشن. همینجا فکر میکنم یه حرف خیلی جالب و مفید دیگه هم میزنه که خیلی آموزنده است. توی جمعی که آدمای گنده‌ای هستن دیگه، این غولای بزرگ با ایگوهای خیلی بزرگ و ایده های مهم، با قهرمانان آزادی نشستن، نظرات مهمی دارن، نظراتشون خیلی بر خودشون خیلی مهمه و واقعا هم نشستن کارهای بزرگ بکنن. یه مثال خیلی قشنگی میزنه، میگه که فرانکلین میگه این همه اختلاف نظر و اینا که شما دارین، میگه نجارا وقتی میخوان یه چوبی رو بذارن بشونن توی یه قابی بین 2 چوب دیگه و این جا نمیشه، باید یه خورده از این بزنن، یه خورده از این بزنن، یا بتراشن، یا یه خورده مثلا چنفرش کنن اینا که بشه اینو خوروندش، بشه اینو قشنگ فیت اون جای کردش. میگه ما هم باید همین کارو بکنیم. ما هم باید یه خورده از خواسته هامون بزنیم، یکم از این طرفش بزنیم، تو یکم از اون طرفش بزنی که بتونیم به هم بخورونیم، این فریم رو بسازیم. اصلا احترام به عقیده بقیه گذاشتن یعنی این که باید بپذیری که شما لازم نیست قهرمان باشی همیشه، لازم نیست همیشه بجنگی که نظرتو به کرسی بشونی. باید آماده کامپرومایز باشی، آماده مصالحه باشی و این خیلی کمک میکنه به این که اینا بعداً بتونن توافق کنن سر یک سندی که خب ما الان میبینیم سندی که 200 خورده سال تضمین کرده قدرت آمریکا رو. و این حرف فرانکلین که اینطوری دعوتشون میکنه به کامپرومایز کردن، به کنار آمدن، بسیار بسیار اثرگذاره. یه حرف دیگه هم میزنه، اونم باز خیلی مهمه. متن قانون بالاخره نوشته شده، بالا پایین شده، بحثاشون رو کردن، همه چی. حالا میخواد بره مرحله بعدی که بهش رأی بدن. تو این جلسه باز یک سخنرانی مهمی فرانکلین 80 و چند ساله میکنه و اونم بسیار اثرگذاره. دیگه چکیده یک عمر کار و تجربه یه آدمی در این سطح، یه آدمی با کالیبری مثلا فرانکلین، دانشمند، دنیا دیده، باهوش، با تجربه. ببین در اون نقطه چی میخواد به همکاراش بگه دیگه. من خودم چندین بار میخوام که بخونم حرفای اون موقع فرانکلین رو. میگه که ببینید تو این قانونی که من دارم امضا میکنم، میخواد قانع کنه همکاراش رو که بیاین اینو امضا کنین. نماینده های کنگره رو، نماینده های این مجمع رو میخواد قانع کنه که بیاین همتون امضا کنید، اینو تایید کنید. میگه من که دارم امضاش میکنم به خاطر این نیست که همشو قبول دارم. کلی چیز این تو هست که من باهاش مخالفم، اما الان باهاشون مخالفم. من انقدر عمر کردم که نظرم بارها عوض بشه و برای همینم الان میدونم هیچ تضمینی نیست که این چیزایی که من الان باهاشون مخالفم رو بعدنم باهاشون مخالف بمونم. من بارها نظرم عوض شده. این آدمیه که گفتم یه زمانی فکر میکرد به نفع آمریکاییاست که مثلا تحت حاکمیت بریتانیا بمونن، بعدن نظرش عوض شد. میگه من وقتی اینو درباره خودم و گذشته خودم میدونم، امروز این قانون اساسی رو تایید میکنم، امضا میکنم، نه به خاطر اینکه با همش موافقم، به خاطر اینکه بهتر از این سراغ ندارم الان و مطمئن نیستم بهتر از این وجود داشته باشه، به بهتر از این ما بتونیم برسیم. من فکر نمی کنم همه چیزایی که اینجا هست درسته. من بعضیاشو واقعا صراحتاً میگه قبول ندارم. خیلی حرف مهمی از یه آدم 80 و چند ساله با اون سرگذشت و با اون دانش و اون جایگاه که شما برای اینکه با یک ایده‌ای، طرحی، قانونی، حتی به بزرگی قانون اساسی آمریکا موافقت کنی، امضاتو بزنی پاش، میگه لازم نیست همشو قبول داشته باشی یا ایراد و اشکالی توش نبینی. لازمه که فقط بپذیری و لازمه که این یه چیزی باشه که همه بتونیم بپذیریم. خیلی به نظرم درس آموزه.
آخرین فعالیت سیاسی فرانکلین ولی این امضای قانون اساسی نیست. فرانکلین 81 ساله بعد از اینم ادامه میده کارش رو. این بار سالهای آخر خیلی تلاش میکنه برای لغو بردهداری و تقریبا 1 سال قبل از مرگش اولین نامه رو مینویسه برای لغو بردهداری به نمایندگی از پنسیلوانیا و میفرسته به کنگره. فرانکلین البته چیز بود، بردهدار بود خودش، نه به اندازه مثلا جفرسون ولی مثل تعداد دیگری از پدران بنیانگذار بردهدار بود و این یه مسئله که وقتی که درباره پدران بنیانگذار میخونن آمریکایی‌های معاصر هم وقتی درباره همه اینا با افتخار صحبت میکنن، این یه مسئله‌ای که میدونن باید باش کشتی گرفت و یه مسئله‌ای که هست کتمانش نمیشه کرد. اینا بعضیشون بردهدارای خیلی بزرگی بودن و این تناقض رو نمیدیدن که دارن برای آزادی میجنگن و مبارزه میکنن ولی این آزادی رو برای همه نمیخوان و انگار برای همه روا نمیدونن. ولی فرانکلین 83 ساله انگار متوجه شده که این مسیر اشتباهه و میگه که اگه ما داریم به عنوان آمریکایی ها از آزادی انسان صحبت میکنیم، داریم میگیم آزادی یک حقه، این باید شامل این کسایی که ما میگیم برده ما هستن هم بشه. این نامه‌ای که فرستادن کنگره هم چون امضای فرانکلین پاش بود خیلی اعتبار پیدا کرد و این الان معروفه به این که آخرین حرکت فرانکلین در این مسیر بود. آمریکایی که ما امروز میشناسیم ولی آمریکایی که معروف شد به سرزمین فرصت‌ها، رویای آمریکایی، صنعت، طبقه متوسط قوی، این کلیدواژه‌های اینطوری به نظر میرسه که اینا ریشه‌شون حداقل خیلی واضح یکی از جاهایی که دیده میشه در شخصیت بنجامین فرانکلینیه که خودش از یه خانواده معمولی آمد و خود ساخته خودش رو رسوند به سطح اول در زمینه‌های مختلف از جمله در سیاست. آدمی که تحصیلات آکادمیک نداشت ولی با سخت کوشی تونست بره دکترای افتخاری بگیره، چهره علمی بین‌المللی بشه، به ته ثروت و قدرت و شهرت و اثرگذاری برسه و این فرصت رو جایی به اسم آمریکا برای فرانکلین مهیا کرد. اینا جایی داره اتفاق میفته که هنوز مرزاش روش اتفاق نظر درستی نیست، هنوز سرزمین مستقلی نیست، ولی به هر حال تونست برای فرانکلین این امکان رو فراهم کنه. خودش میگفتش که من زود به دنیا آمدم و شاید واقعا حرف درستی باشه، اینو مطمئن نمیشه گفت، بخصوصا به خاطر اینکه آدمی بود خیلی میگن مثلا در عصر اطلاعات این آدم میتونست خیلی هم بهش خوش بگذره هم خیلی موثرتر شاید حتی باشه. شاید هم حرف درستیه، ولی واقعا دامنه اثرگذاری که داره و داشته اون موقع رو اگه تصورش کنی با دامنه اثرگذاری که امروز میشه داشت، شاید آدم یه خورده متوجه این حرفی که اونجا داره میگه بشه و شاید واقعا حرف درستی باشه. ما اینجا خب از موفقیت‌های فرانکلین گفتیم، از کارهای ماندگارش گفتیم. در زندگی سیاسیش چند تغییر جهت بزرگ داشت، کلی ناکامی داشت در اکتشافات که خب کلا مثل همه کاشفین و مخترعین کارنامه‌ای داره پر از شکست. یکیشو بگم فقط که تنوع کاراشو ببینید. یه پیشنهادایی داشت برای الفبای انگلیسی، میگفت یه سری حروف در الفبای انگلیسی هستن اضافن C, J, Q, W, X, Y، میگفت اینا رو حذف کنیم، چند تا مصوت مثلا جاش بذاریم، اینا راحت تر میشه، کار بهتر میشه. یه مدت روش کار کرد، ازش دفاع کرد ولی نگرفت و ولش کرد. فهرست اختراعاتش که به جایی نرسید طبعا خب خیلی طولانیه. زندگی خانوادگی و رمانتیکش خورده عجیب غریب، تکلیف روابطش، همسراش، دوست دختراش در لندن، در پاریس، در حالی که یه همسری داشت در آمریکا مشخص نیست. اون داستانش واقعا پیچیده است، حالا واردش نمیشیم، ولی داستان زندگی شخصیش خیلی داستان سرراست و مرتبی هم نبوده و نیست. چند تا نکته و دستاورد دیگه هم هست تو زندگی فرانکلین برای من خیلی شاخصه. یکیش اینه که خیلی سفت ایشون دنبال این بود که دولت آمریکا رنگ و بوی دینی نداشته باشه. اون کلمه مقدس که گفتیم از اعلامیه استقلال کم کرد، اون یه نمونشه. من اینو که خوندم فکر کردم که این آدم شاید ضد دین بوده یا حداقل غیر مذهبی بوده، اما دیدم نه، اتفاقا آدم مذهبی بوده فرانکلین. این در تشییع جنازش هم معلومه، کسایی که آمدن در وصیتش هم معلومه، اما مذهبی بوده. اولا با رواداری بالا و بعدم مذهبی بوده که مذهب رو شخصی میخواسته و خارج از سیاست میخواسته.
در دستاورداش هم گفتیم بجز این چیزایی که گفتیم در برق، در اقیانوس شناسی، در جمعیت شناسی کار کرده. در دیسیژن میکینگ، تصمیم گیری، یه روشی داریم ما الان خیلی استفاده میکنن، مزایا معایب رو مینویسن. یه کاری تصمیم میخوای بگیریم، نقاط مثبتش منفیش چیه، اینو توی ویکی‌پدیاش نوشته که اولین بار فرانکلین در یک نامه‌ای اینطوری استفاده کرد، این روش رو اینطوری گفت جدا جدا این چیزها رو بنویسین. میگه تصمیمای سخت میشن چون ما نقاط مثبت و منفی رو کنار هم و همزمان نمیتونیم ببینیم. بیا وسط کاغذت خط بکش، این طرف مزایا رو بنویس، اون طرف معایب رو بنویس، تصمیم گیری راحت میشه. زندگی نامه نوشتن یا اصلا یک ویدیوی معرفی اینطوری ساختن برای آدمی مثل فرانکلین یه خورده کار سختیه، چون مهمه که شما چی رو پررنگ کنی، چی رو کم اهمیت تر تعریف کنی و اینطوری ممکنه اصلا نقش این آدم در ساختن آمریکا یه خورده متفاوت هم دیده بشه. شاید اصلا برای همین میگن برای شخصیت‌های اینطوری یک زندگی نامه کافی نیست. میگن هر نسلی مثلا باید زندگی نامه فرانکلین بر خودش داشته باشه. در هر نسل این باید بهش بازنگری بشه که حالا با دیدهای مختلف و با عینک‌های متفاوت بشه دید و از مثلا شخصیت چنین غول‌هایی یک دید درستری گرفت. ما حالا خیلی وارد جزئیات هیچ کدوم از چیزاش اینجا نشدیم و نمیشیم، ولی فکر کنم یه نکته رو بذاریم گوشه ذهنمون بمونه که این آقای فرانکلین که این همه ما ازش میگیم همیشه محبوب نبود، همه جا شخصیت محبوبی نبود مثل همه شخصیت‌های تاریخی دیگه، اما شخصیت اثرگذاری بود در نویسندگی، در روزنامه‌نگاری، در اینکه کنجکاوی علمی رو وارد کار سیاست کرد. آمادگی برای اشتباه رو شاید اصلا از همون کارهای عملیش و آزمایش‌هاش می اومد. تجربه آزمون و خطا کردن آدمی که خود ذهن دانشمند داشته باشه، این توی یکی از کتابای بی پلاس هم بود دیگه، اون وقت دیگه از خطر ایدئولوژیک بودن یه خورده دور میشه، جا برای تغییر و اشتباه باز میشه در آدم و فرانکلین خیلی واضحه که اینطوری بود و شاید این از همون سابقه و تجربه کارهای علمیش میومد. خیلی اهل معاشرت، خیلی اهل شبکه سازی، همه رو بشناسه، اهل اطلاعات، اینفورمیشن، نوشتن، خوندن، حرف زدن. به این پدران بنیانگذار آمریکا وقتی نگاه میکنیم، اینا خب آدمای متفاوتی هستند، از جورج واشنگتن تا جفرسون تا آدامز تا همیلتون، اینا ولی بسیاریشون آدمای نخبه گرا بودن. اینا همه دموکرات نبودن، درسته ریپابلیک درست میکنن، جمهوری درست میکنن، ولی خیلیشون الیتیست بودن. تو اینا ولی به نظر میاد فرانکلین آدمی بود که خیلی طرفدار دموکراسی بود، دموکراسی رو میخواست و ترویج میکرد و این از آدمی که انقدر تفاوت نظر رو میپذیره و به مخالف احترام میگذاره خب خیلی هم میاد دیگه، به اون آدم خیلی هم میشینه. جاه طلبیش هم هست، البته جاه طلبی طبقه متوسطی که موتور پیشرفت آمریکا میشه. این هم اگه میخوایم ببینیم کجا اومده، ریشش کجاست، این رو هم میشه در فرانکلین دید. سعی کردم مختصر باشه، بیشتر از 1 ساعت شد، ولی امیدوارم که ویدیوی خوبی باشه، یه دید خوبی به همون داده باشه از بنجامین فرانکلین، یکی از برادران بنیانگذار یا پدران بنیانگذار آمریکا و یکی از درخشان ترین مغزهای قرن 18. من علی بندری. این ویدیو در کانال یوتیوب بی پلاس منتشر میشه.